کولرگازی رو فراموش کن. پور سرد داره، آب میریزی داخلش، پنکش رو میزنی و اینجا رو غیر یخچال برای سرد نگه میداره. تازه شفاف و تایمر هم داره و 3 نوع بخور و 3 نوع سرعت مختلف هم داره. تو رنگبندی و سایزهای مختلف براتون موجود کردیم. تا جهت استعلام قیمت فقط کافیه که کلمه کولر رو براتون کامنت کنید.